یه لیوان آب ولر، نمک، سه قاشق غذاخوری روغن، آرد علک شده بنویس 8 گرم. 2 لیوان و نصف من ریختم دیگه، به آردش داره چقدر آب بگیره دیگه. حالا 2.5 تا 3 لیوان، احتمالا تا 3 لیوان میبره که آردو جمعش کنه دیگه، خدا کنه. اوه یادم رفت، خمیر مایه و شکر. این دیگه به درد نمیخوره فکر کنم. خب پاپشو میگیریم، یکم پفشو میگیریم، بسم الله بسم الله. الان همینجور دلم داره شور میزنه که چی؟ خاموش نشه.